شهر مهر و مهربانم پنجکند، از بزرگانم نشانم پنجکند. دامنی سبزی تو مانای بهشت، جنتی روی جهانم پنجکند. مردمانش خاکسار و سربلند، این قدر را خوب دانم پنجکند. از بخارا و سمرقند کهن، ارمغانی ارغوانم پنجکند. در پناه پندگاه رودکی، تو بهاری بی خزانم پنجکند. با اوستا و دیوشتیج با کیان، صاحبی گنجی روانم پنجکند. دور بادا چشم بد از روی تو، یادگاری قدسیانم پنجکند. چشمسار تو همه آب حیات، زرفشان و گلفشانم پنجکند. حافظی مهری نیسا تا جاویدان، جاویدانه جاویدانم پنجکند. پنجکند همچون شهر 23 آگوست سال 1953 تشکیل شده است. پنجکند در شمال جمهوری تاجیکستان قرار داشته، از مرکز شهر تا شهر دوشنبه 261 کیلومتر و تا مرکز ولایت 291 کیلومتر می باشد. در پنجکند 14 جماعت دهات و 143 دهه داخل می شود. پنجکند با ناحیه عینی و ولایت های سمرقند و جیزخ، قشقدریا و سرخندریای جمهوری ازبکستان هم سرحد می باشد. در شمال آن قطارگاه ترکستان و در جنوب آن باشد قطارگاه حصار و زرافشان واقع است. در عصرهای 5 و 7 میلادی پنجکند دومین شهر سوخت سمرقند به حساب می رفت. سال 722 در پنجکند سوختاری شدید به وقوع پیوست. سالهای 738-740 باز آباد کرده شده. سالهای 72 عصر 8 عربها باز پنجکند را خراب کردند. در عصرهای 9 و 10 میلادی پنجکند یکی از روستاهای بزرگ سمرقند بود. در عصر 14 مغول‌ها پنجکند را کلاً خراب کردند. در نیمه دوم عصر 14 پنجکند در موضع قواله بنیاد یافت. پس از خراب شدن این موضع از طرف کوچیان، ساکنان شهر به جای امروزی شهر در میانه عصر 16 آمدند. بعد به مرکز تیموریان تبدیل شدن سمرقند، مردم در جای حاضری پنجکند پرره مسکن گرفتند. در قرنهای 16-19 پنجکند یکی از بیکیگری‌های امارت بخارا به حساب می رفت. حتی در مرکز شهر امیران بخارا برای خود چهارباغ زیبای بنیاد نموده بودند. سالهای 1868 پس از ضبط سمرقند از جانب روسیه پادشاهی، پنجکند به هیئت اوکروگ زرافشان شامل گردید و با سرعت ترقی نمود. از سمرقند تا پنجکند راه ساخته شده بود. پنجکند سالهای 1918-1924 به هیئت جمهوری تاجیکستان و بعد از تقسیمات سال 1924 به هیئت جمهوری خودمختار شوروی سوسیالیستی تاجیکستان و سال 1929 به هیئت جمهوری شوروی سوسیالیستی تاجیکستان شامل گردید. اهالی شهر پنجکند به تاریخ 1 ژانویه سال 2008 230,000 نفر را تشکیل می‌داد. پنجکند امروزه از 14 جماعت عبارت است که نام‌های زیرین را دارند: خلیفه حسن، سوجینه، سررزم، چینار، خورمی، اماندره، کاسه‌تراش، لایق شیرعلی، یاری، رودکی، وارو، ماغیان، شینگ و فراب می باشند. محله ها در حدود شهر پنجکند چنین نام ها را دارند: سمرقند، شادیانه، زردالوزار، گیالک ها، لبی چشمه، استقلال، رودکی، سوی مسرک، سوی زیبان، عزیزآباد، وشنی، قینر، قاقوری، سوزنگران، سغدیان، شفتالوزار، مهرآباد و گلستان. کلمه پنجکند از دو ریشه عبارت بوده: پنج این شماره و کت یعنی دیه، روستا یا اینکه شهرهای خردی حدود شهر پنجکند را افاده میکند. در موضع گذر قینر چشمه هست با آب مصفا واقع گردیده که زیارتگاه مردم است و چند سال هاست زمین و باغ‌های گذرهای اساسی شهر را سبز و شاداب می‌گرداند. گذر قینر در قسمت پایانی ارک شاهان پنجکند قدیم جایگیر است.
گذری قوقوری در قسمت پایانی چشمه قینر واقع بوده. در باغات آن درختان سیب و زردآلو، آلو، ناک و بیهی فراوان بود. مردم در این باغها روی صفحه‌های لایی میوه‌جات خود را قاق می‌کردند و شاید از همین لحاظ قوقوری نام گرفته است. گذری دروازه بخار در مرکز شهر پنجکن واقع بوده. دروازه رفت و آمد مردم وادی زرافشان به طرف شهرهای سمرقند و بخارا بوده است. اینجا یادآور می‌شویم که پنجکن نیز چون دیگر شهرهای بزرگ آسیای میانه دروازه‌ها داشت. از روی نقل موسفیدان پنجکن که اساساً از شرق به غرب طول می‌کشید و دو دروازه اساسی داشته است، دروازه بخارا و دروازه قواله میباشد. گذری لب چشمه در قسمت پایانی بازار مرکزی شهر جایگیر بوده. قدمجوی خواجه عبدالله انصاری یا پیر هرات یا برادر آن کس نیز میگویند. در اینجا سه چشمه مصفا با ماهیان خرد و بزرگ و مزار واقع گشته است که مردم برای زیارت میآیند. گذر ایشان از محله لب چشمه پایانتر با چشمه های صاف و دلربا و درختان سایه‌بار بید واقع گشته است. از نام بنیادگذار این گذر ایشان خلیفه حسن قراتگینی گرفته شده است. گذر قیروق در قسمت پایانی بازار تجارتی گلستان جایگیر است. قیروق گفته زمین های سرنم را میگویند. گذر واروخیان در قسمت پایانی مرکز سودای زمانوی هما تا سوی قواله واقع بود و در زمان اتحاد شوروی در اینجا اساساً شالی کشت می نمودند. حالا محله زیست و زمین های اهالی نشین می باشد. گذر وشنی در خیابان رودکی در قسمت غربی بازار مرکزی شهر واقع است. در اینجا دکان‌های تجارتی، سرای‌های زیادی دهه‌های گوناگون جایگیر بودند. از آن جمله شاید سرای مردم دهه وشن هم. حالا نیز دکان‌های تجارتی زیاد در اینجا فعالند. گذری بقالی در پهلوی این گذر جایگیر بود که دکان‌های زیادی میده فروشی داشتند. مردم هنرمند اینجا زندگانی می‌کردند. گذر گلستان گذری قدیمه است و به گذر وشنی داخل می‌شد. گذر شفتالوزار در دل شهر پنجکن واقع گردیده. مسجد عالم دادخواه، مسجد جامع شهر به نام خواجه محمد بشارا، مسجد قدیمی استاد سلطان در این محله جایگیر شده است. گذر سوی زیبان، سوی مذکور از بین شهر گذشته پنجکن را به دو قسمت جدا می‌کند. گذر زردآلوزار در زمان شوروی ارزی وجود نموده. در این موضع باغ زردآلوزار واقع بود که آهسته آهسته به محله اهالی نشین تبدیل یافته است. گذر سوی مصرک در قسمت غربی شهر جایگیر شده است. گذر عزاواد حالا عزیزآباد در قسمت پایانی شهر پنجکن واقع می باشد. گذر سوزنگران را محله دهقانان نیز می گفتند، از آنه که در زمان شوروی در اینجا اساساً دهقانان زندگانی می کردند. گذر حوض بوحسن، گذر حوض خولمت، گذر سری بازار، گذر بقالی، گذر عربان. این گذر در ساحل دریای زرافشان به گذر ایشان نزدیک جایگیر بوده. با گذشت ایام آن را مجرای دریا شسته برده است. از روی نقل موسفیدان این گذر چون بندر دریایی برای سوداگران چوب خدمت می‌کرده است. بالارهای درختان سفیدار بعضاً برس کوهی را چون عمد به هم بسته پهلوان مردان پنجکن به واسطه مجرای دریای زرافشان به شهرهای سمرقند و بخارا برای فروش هم می‌بردند. محله مهرآباد، محله سمرقند، محله دیوشتیج، محله آبشاران، محله شادیانه ارزی وجود نمودند. نام‌های موضع‌های پنجکن سورک عطا، آرامگاه سرمنزل، مزار خواجه مهرو، مزار خالی چندی، چشمه برنجی، چشمه بیروپوش، آرامگاه سری کمر، موضع تگ کمر، بلند کسه، حالا دهه‌های چینار و تاشمنار، مسجد ملا مختار، مسجد ملا قهار، خواجه قسمت عطا در قلعه کوهسار بین دهه‌های آزادگان و شینگک واقع است. قشتپه، اردکان، لشکرگاه سغدیان. این محله نوبنیاد شهر حالا در پهلوی شهر قدیمی پنجکن جایگیر است. کانال آبی که از قسمتی بالای شهر پنجکن می‌گذرد نیز تاریخ خیلی قدیمی دارد. نام‌های کوچه‌ها و خیابان‌های شهر پنجکن که به نام‌های شاعران ادبیات کلاسیک تاجیک و فارس ربط کردند اینها میباشند: رودکی، فردوسی، سینا، دقیقی، خیام، ناصر خسرو، نظامی، ابوریحان بیرونی، حافظ شیرازی، سعدی شیرازی، رومی،
عبید زاکانی، کمال خوجندی، جامی، نوایی، بهزاد، بدل، مروزی، زیبونیسا، سیدای نصفی، شاهین می باشد. نامهای اربابان سیاسی: اسماعیل سامانی، باباجان غفورов، شاه تیمور. نام ادیبان و عالمان امروزه: عینی، ترسونزاده، لاهوتی، انصاری، لایق شیرعلی، اسحاقی، قهاری، عثمان. این قهرمانان تاجیک: سیاوش، دیوشتیچ. شخصیت‌های معروف روس: پوشکین، گاگارین، یاکوبوفسکی، ترشکووا. اساسگزاران مارکسیسم: انگلز. سنه‌های تاریخی: 10 سالگی استقلالیت، 50 سالگی تاجیکستان. نام شهر و دریاها: کوچه‌های سمرقندی، دوشنبه، زرافشان. نام شخصیت‌های معروف دیار: بایمراد خالمرادوف، صمدزاده، امینوف، مومینووا، جباروف، نیزاموف، عبداللهیف، بابامولایف به سلیم، علی بیکوف، یاروف، چینار، اماموف، تویالیف، بابا رجبوف، بابایف، رایفیف، اوتابایف، نوروف، شیرعلی زاده، اسرار جورابایف، عزیزووا. همگی 17 محله و 83 کوچه را دارا می باشد. نام‌های موضع‌های تاریخی و فرهنگی شهر پنجکین که از آنها باید دیدن نمود: یادگاری تاریخی سرزم باستانی، یادگاری تاریخی پنجکین قدیمه، مرقد اساسگزار ادبیات کلاسیکی تاجیک فارس ابو عبدالله رودکی، آزارخانه جمهوریوی کشورشناسی به نام ابو عبدالله رودکی، قصر فرهنگ شهر پنجکین، پیکر استاد ابو عبدالله رودکی، باغ همنام خیابان رودکی، قصر جوانان و پیکر استاد لایق شیرعلی خیابان رودکی، دانشگاه آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکین، کالج آموزگاری شهر پنجکین، لیسه، مدرسه، چشمه های گذری لبی چشمه، گذری ایشان، چشمه برنجی واقع در قسمت پایانی بازار مرکزی، چشمه قین نراتو محله همنامی شهر، کانال 90 کارز یا توخسن کارز در قسمت بالایی شهر، کانال مرغ در که در جماعت‌های رودکی وارو لایق شیرعلی وجود دارد، مرقد ایشان خلیفه حسنی خراتگینی، آرامگاه سرمنزل شهر پنجکین، مرقد خواجه ماهرو پایانتر از موضع قواله در لب سیاهاب، خواجه محمدی بشار یادگاری تاریخی عصرهای 12 و 14 در روستای مزار شریف، مزار ابوالباقی در دهه یاری، مزار محمدی پارسا حجاجی پرنده در دهه ماغیان، مزار ابو دردا در دهه زوران، مزار قرغانی بختی دهه فراب، 7 کل یا 7 نازنین جماعت دیوتی شین. نام این کلها باشند از زیبایی و لطافت نام زبان تاجیکی گواهی می‌دهند: میشگان، سایه، هوشیار، نافین، خردک، مرغزار، هزار چشمه، کلی کلان، کلی چقرک در قسمت بالایی دهه ارتوج، موضع‌های استراحتی چیم ترغه در قسمت بالایی دهه ارتوج، بازار مرکزی شهر پنجکین خیابان رودکی، قلعه تاریخی سوقدیان، سنجرشاه موضع دهه سوجینه، باغی به نام کمال خوجندی، کلی نزدی ساحل زرافشان در شهر پنجکین، پیکر عبدالقاسم فردوسی خیابان رودکی، خانه موزه استاد فیض‌الله انصاری در دهه نگنات، خانه موزه استاد عبید رجب در دهه نگنات، خانه موزه استاد لایق شیرعلی در دهه مزار شریف، کالج طبی شهر پنجکین خیابان رودکی، چایخانه‌های سرشمار شهر پنجکین با آش پلو یک به یک مشهور هستند. مقدار دهه‌ها در جماعت‌های شهر پنجکین: اماندره 9 تا، وارو 12 تا، یاری 9 تا، کاستراش 10 تا، لایق شیرعلی 7 تا، ماغیان 12 تا، رودکی 13 تا، سرزم 23 تا، سوجینه 6 تا، خلیفه حسن 7 تا، خرمی 11 تا، چینار 5 تا، فراب 3 تا و شین 15 تا دهه دارد. چو بینم پنجکین تو آن زمینی فیضبارش را، بزر ندهم من آن سنگ و گل و خاک و غبارش را. بود این 3 برادر را زرافشان قاصدی برجا، که پیکی جان رسانیده سمرقند و بخارا را. قبای آریان در بر، کلاهی سغدیان بر سر، سری خود داد دیوشتیچ نه خاکی دیارش را. ز شعر رودکی سرخوش، ز لایق خانی ها مدهوش، فلک با شعر عالمگیر سبک سازد خمارش را. از آن فردان با آرش جهان بشناخت افکارش،
ملک تحسین همه گوید کسانی نامدارش را. مصلا چی و رکناباد زرفشان مادری ایجاد. زی حرف و شعر می پیچد صدای رودبارش را. رود رزاق اگر هر جا در این دنیا و آن دنیا. زی گلگشت ایرم جوید مکانی آبشارش را. ای زرفشان قصه من گوش کن، موجهایت را دم خاموش کن. قطره آبی دو چشمانی مرا مثل آبی رحمتی خود نوش کن. مثل نامت ظرفشانی میکنی، گاه با خود کامرانی میکنی. با تلاطم ها و گردابت بسه، گاه جنگ و قهرمانی میکنی. آبی سردت تازه سازد کینه را، موجی تو بکشاده سازد سینه را. فیض بخش است هر تماشایت به کس، میبری از دل غمی دیرینه را. شیلدراسی آبهای تو عیان، هستی دریای بزرگ و جاویدان. یک نسیمی خوش بود در تو نهان، نامداری ای زرفشان در جهان. مثل عمری ما روان استی روان، سوی دوری ها دوان استی دوان. مصرعهایم را ببخشا بال و پر، شعرهای من شود چون تو روان. شعر بهاره سیجان. چون بهشتی روی دنیا پنجکند، سرزمینی آل سامان پنجکند. زادگاهی رودکی از پنجرود، دههی تگاب دارد روز رود. ششقت و نگناد باشد ارچزار، غزه و وارو و پغنه چشمسار. ارتوچش باشد مکانی سیر و گشت، کولی کلان ارچه میدان در برش. غویتن و زینتود و پاروین دلکشاست، ملکی زیبای درخشان پنجکند. کیشتودک دشت قاضی روزی آبناک بر ببر، ساحل دریا کلان است چون زرفشان پنجکند. شورچه و غوسر نواباد و مزار، شینگ و رشنه در کنار پنجکند. دهه خوشمنظری بیحد کلان، راودین و هم فراب و ماغیان. چون سرزمی باستان باشد مکانی تاریخی، چون زرفشان زرفشان از پنجکند. زاده کوهی بلندم دهه غویتن به نام، جاویدان نامی من است من دوستداری پنجکند. سلامت باشید برادری عزیز از دهه غویتن، جاویدان نام جوان. همین سرود را برای ما پیشکش کردم.